با درود، من کیارش افات هستم از سفارت مجازی تهران و خیلی خوشحال هستم که با یکی دیگر از سلسله برنامه‌های گفتگو با نامداران در خدمت شما هستیم. امروز خیلی خوشحال هستیم که خانم بهناز صرافپور مهمون برنامه ما هستند. خانم صرافپور در زمینه طراحی لباس در شهر نیویورک فعال. خانم صرافپور به برنامه ما خیلی خوش اومدید. متشکرم از اینکه منو دعوت کردین. ممنون که تشریف آوردید. خانم صرافپور، چی شد که به رشته طراحی لباس علاقه‌مند شدید و اصلا چی شد که وارد این رشته شدید؟ راستش این چیزی بود که من تصمیم گرفتم با یه عنوان حرفه‌ای وارد بشم وقتی که تقریبا سال آخر دبیرستان بودم. من همیشه به مد علاقه داشتم ولی جایی که بزرگ شدم طراحای مد معروفی نبودن، اینه که نمیدونستم که این واقعا امکان داره که برای من یک شغلی باشه. و یکی از معلمان توصیه کرد که بیام نیویورک وقتی که دبیرستان رو تموم کردم و شروع کردم به چند تا کلاس‌های تابستونه بردارم توی دانشگاه و ببینم چطور میگذره. و از وقتی که اومدم دیگه موندم، هیچ وقت از نیویورک نرفتم، انقدر خوب گذشت. خانم صرافپور، در مورد شهر نیویورک صحبت کردین و ویژگی این شهر مخصوصا در زمینه مد و طراحی. میخواستم ازتون بپرسم که یکم میشه راجع به ویژگی‌های شهر نیویورک صحبت بکنید، چون ما وقتی صحبت مد میشه هم نیویورک به زبون میاد، هم لس آنجلس، میلان، شهرهای مختلف، ولی نیویورک برای آمریکا مرکزه. البته از لحاظ بین‌المللی برای مد 3 شهر اصلی هستن توی دنیا که همه میرن: پاریس، میلان و نیویورک. و نیویورک مرکز آمریکایی مد هست. بعد از کارهای مالی که بزرگترین بیزنس نیویورک هست، دومین بزرگترین صنعت در نیویورک مد هست. از لحاظ اینکه تعداد زیادی، چندین ده هزارها از مسکونان نیویورک در یک حالی در رشته مد کار میکنن، یا طراحی یا تولید کردن، فروختن، یا حتی خبرنگارایی که تمرکزشون روی خبر مد هست. بسیار عالی. خانم صرافپور، شما در ایران متولد شدید، میشه یکم در مورد من در ایران به دنیا آمدم و مادرم همیشه خیلی به مد علاقه داشت و اون زمان فکر میکنم برای خانم‌های ایرانی خیلی عادی بود که یک مقدار آشنا باشم با هنر دستی و مادرم همیشه میدونست چطوری خیاطی کنه و خالم همیشه میدونست خیلی خوب بافتنی کنه. اینه که من از موقعی که بچه بودم حتی بدون فکر اینکه این یک روزی حرفه من میشه یکم آشنا بودم با اینجور چیزها که البته خیلی کمک کرد وقتی که دانشگاه شروع کردم تو نیویورک. چه مدتی که آمریکا زندگی میکنید و آیا توی این مدت ایران برگشتید و اگه برگشتید؟ بله، من تا حدود شاید 12-13 سال تقریبا ایران زندگی میکردم با پدر و مادر و اون موقعی که ما اومدیم اول به اروپا و بعد موو کردیم به آمریکا دائمی، تقریبا وسط‌های جنگ بین ایران و عراق بود و تقریبا حدود 13 سال طور بودم که ما اومدیم که دائمی آمریکا زندگی کنیم و در اون موقع من دبیرستان رو شروع کردم و حتی نه تنها اینکه طراح مد معروفی توی ایران اون موقع وجود نداشت، بیشتر کار اینطوری بود که خانم‌ها یا عکس توی یه مجله پیدا می‌کردن، بعد اینو می‌بردن به یه خیاط براشون کپی کنه، یا اینکه میرفتن خارج از ایران یه کشور اروپایی جایی که بتونن یه مد اروپایی بخرن. و میدونی من البته مثل همه میشنوم کسایی مثل اسمش مثل شانل، ایف سن لوران، اونا طراح مد بودن ولی اونا پاریسی بودن. برای من به نظر نمیومد که یه دختر ایرانی بشه طراح مد. بعد حتی وقتی که اومدیم آمریکا من توی حومه‌های فیلادلفیا دبیرستان میرفتم و حتی اونجا هم واقعا طراح مدی وجود نداشت. اولین بار که من واقعا دیدم که من میتونم توی این رشته حرفه‌ای کار کنم موقعی هست که اومدم نیویورک برای دانشگاه.
درست. خانم صرافپور، در مورد برندهای اروپایی صحبت کردید مثل شانل و ایف سان لوران و اینا. من میدونم که شما کاراتون رو تونستید در مارکت آمریکا، تو بازار آمریکا در سطح در واقع فروشگاه‌های بزرگ مثل تارگت یا مثلا تفنیز تونستید محصولاتتون رو عرضه بکنید و قابل توجه اونها قرار گرفته. میشه یکم در مورد اینی که چجوری اصلا میتونید نظر اینجور شرکت‌های بزرگ رو جلب کردن، با چه چالش‌هایی روبروی یک طراح و از لحاظ کار کردم با این کمپانی خیلی بزرگ قدیمی آمریکایی، اینا واقعا چیزی نیست که شما به عنوان یک طراح مستقل بتونین اینو به دست بیارید. برای طوری که برای من این اتفاق افتاد اینه که من کلکسیون فصلی خودم رو نشون میدادم و بعد از اینکه خیلی توی مسابقه‌های مختلف بودم و خیلی خبرنگارای بین‌المللی درباره کارم توی روزنامه‌ها، مجله‌ها مقاله نوشته بودن، این توجه اون کمپانی بزرگ رو جلب کرده طرف من و اونا به من پیشنهاد دادن که با هم کار کنیم. بسیار عالی. خانم صرافپور، ما بعد از اینکه اعلام کردیم شما مهمون برنامه ما خواهیم بود، در صفحه‌های شبکه‌های اجتماعی یوسی در فارسی سوالای زیادی از شما شد. یکی از سوالایی که دوستان پرسیده بودن در مورد تحصیلات شما بود. می‌خواستم بدونم که در چه رشته‌ای تحصیل کردید و برای وارد شدن اگه میشه یکم در اون مورد صحبت بکنید. من به دانشگاه پارسونز در نیویورک رفتم. پارسونز یک دانشگاه 4 ساله است که فقط میدونید مخصوصا یه هنرستان نیست، دانشگاهی هست که شما باید ادبیات، علوم، چیزهای مختلف بخونین و در ضمن اون تمرکز داشته باشین روی یک رشته به خصوص. و رشته که من انتخاب کرده بودم برای تمرکزم طراحی مد بود. پارسونز خیلی فکر می‌کنم مدرسه عالیه برای آمریکا، برای کسی که اینجا تحصیل کنه، به خاطر اینکه مدرسه‌ای که بهتون خیلی زیاد دیسیپلین یاد میده و خیلی زیاد رقابت یاد میده. دو تا چیزایی که خیلی لازمه و فکر می‌کنم برای موفق شدن وقتی که شروع به واقعا کار می‌کنی بعد از دانشگاه. خانم صرافپور، توی وبسایت شما وقتی من نگاه می‌کردم دیدم که چندین جوایز هم دریافت کردیم برای کاراتون. میشه کمی در مورد جوایزی که دریافت کردین و اهمیت اونها براتون توضیح بدین؟ میدونید من واقعا حتی از موقعی که بچه بودم توی ایران، از کلاس اول از دبستان همیشه خیلی عادت داشتم به اینکه توی مسابقه باشم و میدونید چیزی که یاد میگیری اینه که اهمیت واقعا مسابقه ها، جایزه ها اینه که بهتون خیلی درباره زندگی حرفه‌ای یاد میده از سن کم، از اینکه میدونین بعضیا رو میبرین بعضیا رو نمیبرین، ولی همیشه باید بتونین برگردین روی پاتون و واقعا سعی کنین. و چیزی که به خودتون یاد میده این تجربه اینه که چقدر شما واقعا به حرفتون علاقه دارین، چون اگه که یه جایزه رو بگیرین یه جایزه رو نگیرین باعث نمیشه که شما در رشته‌تون نمیتونین بیشتر پیشرفت کنین. از خیلی جایزه‌های مختلفی که بعضی‌ها رو من خوشبخت بودم گرفتم و بعضی‌ها رو برنده نشدم، اونی که فکر می‌کنم برام خیلی بیشتر به خصوص هست اونی هست که یکی 2 سال پیش گرفتم از اسمیتسونین میوزیم، The National Design Award، و که اون خیلی به خصوص برای من یه چیز خیلی عزیز، چون که من البته فکر می‌کنم موقعی که دبیرستان شروع کردم حتی خوب انگلیسی نمیتونستم حرف بزنم. با دبیرستان با یه دیکشنری فارسی انگلیسی میرفتم مدرسه هر روز و بعد از این به یه جایی رسیدم که کارم توی کلکسیون دائمی اسمیتسونین میوزیم در واشنگتن هست. بسیار عالی. خانم صرافپور، در انتهای برنامه اگر که لطف بکنید برای کسایی که علاقه‌مند هستن که وارد این رشته بشن اگه چه توصیه‌هایی دارید؟ یعنی چیزایی که خودتون یاد گرفتین
و ما به رسم برنامه‌مون در انتهای برنامه مهمونمون رو با دوربینمون طرح می‌ذاریم که هر چی دلشون بخواد بگن. تنها چیزی که من میتونم بگم اینه که میدونین این رشته خیلی مشکلی هست واقعا و رقابت خیلی زیاده تو این بیزنس و این چیز عالیه برای کسی که واقعا به این رشته علاقه داشته باشه. خیلی وقتی که من آشنا میشم با بعضی از خودم جوان‌تر فکر میکنن که خب میدونی خیلی میخوام بدونم من چند هنرپیشه هالیوود میشناسم یا کدوم مهمونی‌ها میرم و حتی برای موفق ترین طراح مد دنیا این شاید 1% زندگیه. 99% این رشته اینه که شما وقتتون رو صرف کنین توی کارخونه ها با پارچه بافا، با کسایی که کارهای دستی میکنن، با کسایی که الگو درست میکنن. این 99% کاره و دیگه اون طرف بیزنسش هست که ساعت‌هایی که بعد وقت صرف کنیم با وکیلا، با حسابدارا، تمام چیزایی که خیلی زرق و برق نداره واقعا، ولی اینا همه چیزایی هست که اصول داشتن این نوع کار هست. خانم صرافپور، از اینکه امروز مهمون برنامه با بودید خیلی از شما سپاسگزارم. اگر در انتهای برنامه صحبت خاصی دارید میتونید با دوربین صحبت کنید. متشکرم از اینکه منو دعوت کردین در برنامه‌تون و امیدوارم که این یک هم جواب و ایده داده باشه صحبت ما به هر کسی که علاقه داره به رشته مد در دنیا.